سید مصطفی میرشفیعی هستم، رشته آمار ریاضی، خانواده مذهبی دارم، متولد مازندران و در واقع فارغ التحصیل کارشناسی از دانشگاه گلستان هستم و بعد از اون سال 92 کارشناسی ارشدم رو در دانشگاه امیرکبیر شروع کردم. توی دانشگاه دوره در واقع من خب از دوره دانش آموزی عضو بسیج بودم، یه جورای مسئولین بسیج دانشگاه رو خب با مشورت من انتخاب میکردن، الحمدلله با خاطر اعتمادی که داشتم به من مسئولین سپاه ناحیه. خب توی انتخابات ما فعالیت کردیم به عنوان مسئول هماهنگی کل صدادهای دکتر روحانی و خب نتیجهش هم دیدیم. دکتر روحانی برخلاف تمام در واقع صحبتهایی که میشد ایشون تونست بیاد و خب الحمدلله از کار ما راضی بودن. من هم مشاور سایپا بودم، هم مشاور مدیر کل سامن بودم. اینه که متاسفانه چنین چیزی یه چیز نرمالیه که چون من هیچ فعالیتی توی این مجموعه ها نداشتم، فقط اسمن مثلا مشاور و مدیر عامل، حکم زده بود مدیر عامل برای من حکم مشاوری، در صورتی که نه شناختی داشتم از اون مجموعه نه هیچ فعالیتی داشتم. چنین چیزی نرمال هست، یعنی به توان اینش مدیران دیگه چنین حکم هایی دارن که متاسفانه چنین چیزهایی به حالت راز پشت پرده میمونه، حقوقی دریافت میکنن و مزایایی و از اون طرف هم طرف مقابل از اعتبار این جریان استفاده میکنه، از اعتبار اون آقا. یا این رو هم میخواستم صادقانه بگم، بله من داشتم این حکم ها رو توی سامن و سایپا هم من حکم داشتم، به تبع توی نساجی و اینها هم پیشنهاد داشتم که قبول نکردن. احساس میکنم که دولت، حالا یه مجموعه دولت یا مجموعه وزارت اطلاعات به این نتیجه رسیدن که من دارم تکروی میکنم، حالا یا چی بوده، چون من توی چند تا صحبتی که با حالا دوستانم، حالا اینکه اینها یه تکذیبیه ایشون بر علیه من زدن و حالا این هم جای صحبت داره، داشتم در مورد مذاکرات هسته‌ای نظرم رو گفتم، طرف مقابل هم نظرش رو گفته، چون بنده معتقدم این مذاکرات به این شکل به نفع کشور ایران، حالا جمهوری اسلامی رو من اصلا کاری بهش ندارم، به نفع مملکت نیست، به نفع کشور نیست، امنیت کشور رو به خطر میندازه این بحث پروتکل. چون نمونه این رو ما عیناً توی عراق داشتیم، سال 1993 صدام همین پروتکل رو مجبور شد، به خاطر اینکه تحت فشار تحریما بود صدام حسین مجبور شد این رو بپذیره و بعدش هم خب الحمدلله خبر دارید دیگه، سازمان‌های بین‌المللی بهترین محفل واسه بحث‌های جاسوسی به خصوص برای آمریکاست که سال 93 این آیه صدام حسین این پروتکل رو پذیرفت، سال 2003 حمله اتفاق افتاد، ارتش آمریکا تونست بدون کمتری مشکلی، یعنی کل زیر و بم عراق رو ازش خبر داشت، تونست حمله بکنه و خیلی راحت کشور رو در اختیارش بگیره با کمترین خسارت. چجوری شد که بعد 13 ماه که از حکم رئیس جمهور برای من میگذشت این جریان چه فشاری به دولت آورد، حالا چقدر
اینها، چون دولت اکثر تعهدات، اکثر که نه تقریبا همه تعهداتی که داده بود هیچ کدومش نتونست بهش عمل بکنه، به هیچ کدومش نتونست عمل بکنه. حالا ما خواستیم یه دونه رو، بحث برداشتن تحریم رو به هر قیمتی، فقط ورش داره که مردم بگن دولت برداشت تحریم رو، دولت روحانی تونست برداره. چون مردم نمیدونن چه اتفاقاتی افتاده، اکثرا خب خیلی وارد جزئیات نمیتونن بشن. آقا این تعهدات، ایران چه تعهداتی داره به جامعه بین المللی، به بازرس‌های آژانس، بازرس‌های آژانس کیا هستن، چه کارهایی میتونن بکنن، کجا میتونن بازرسی بکنن. و خب ما اومدیم راجع به این مسائل صحبت کردیم و بعدش هم یه تکذیبیه‌ای سریعا بعد این صحبت ها تکذیبیه ای زدن که آقا این آقا اصلا با ما نیست. که خب تو اون زمانی که اینها این تکذیبیه رو زدن من سفر خارجی بودم، که به محض اینکه این به گوشم رسید یه همچین تکذیبیه ای فلان رسانه زده، برای شکایت گفتم روال قانونیش رو باید پیگیری بکنیم. من این رسانه رو میشناسم و از اون رسانه شکایت میکنم. سریعا علی رغم برنامه سفرم تصمیم گرفتم برگردم به ایران. این اتفاقم افتاد و به محض ورودم به ایران دستگیر شدم. حالا اینکه چه جوری ما رو دستگیر کردن با چند نفر یوزی به دست و کلت و انگار تروریست رو دارن میبرن، ما چند تا ماشین ساپورت بکنن، ما رو منتقل کردن به بازداشتگاه 209 زندان اوین که خب یه چند روزی رو اونجا منتظر فقط اینکه داستان از چه قرار است بودیم. بازجو اومد و شروع کرد به بازجویی کردن و اتهاماتی رو زد که اصلا من ازشون واقعا خبر نداشتم، یعنی فقط قصد اذیت روانی ما رو داشتن. حدود 3 ماه من اونجا توی انفرادی بودم، چون اینها قول داده بودن که من رو مجبور میکنن تا برای خودم شهادت بدم، چون اتهاماتی که زده بودن کاملا بی پایه و اساس بوده، هیچ مدرکی نبوده. تنها راهی که داشتن این بوده که از خودم بر علیه خودم شهادت بگیرن. الحمدلله حالا به واسطه دوستانی که داشتیم بیرون از 209 پیگیر کارهای ما بودن، تونستیم از اونجا آزاد بشیم و بعد از اون حالا با هر مشقتی بود تونستم از کشور خارج بشم. ولی بعد از خروجم هم اینا دست بر نداشتن، مادرم رو احضار میکردن، بهش میگفتن که یا بگو مصطفی برگرده یا ما میریم دنبالش، هر جا باشه پیداش میکنیم. آخرین ملاقاتی هم که مادرم با قاضی صلواتی داشت، حالا احضار شده بود اونجا، مادر من هیچی از سیاست نمیدونه، هیچی نمیدونه، مریض هستنش بالاست، چندین بارم به خاطر همین جریانات بیمارستان بوده. قاضی صلواتی بهش گفته که خیلی خوب، حالا که اینطوری ایشون بر نمیگرده، یا خودش یا جنازش رو قسم هم خورده گفته من بر میگردونم. به واسطه همین تهدیدات من جای ثابتی ندارم، الان استانبول، فردا برزیل، پس فردا اروپا، ممکنه لحظه به لحظه مجبورم جام رو عوض بکنم به خاطر مسئله امنیتی. متاسفانه این مشکل رو فقط من ندارم، توی جمهوری اسلامی همین الانش هم که ما اینجا داریم صحبت میکنیم خیلی هستن توی همون 209 توی اوین، مشکلاتی شبیه به مشکلات من و یا خیلی حادتر از مشکلات من رو دارن و دارن شرایط سختی رو میگذرونن. اموال شخصی و چیزهایی که حالا خیلیش مربوط به خانواده من بوده، ارث خانواده بود،
اینها چرا باید توقیف بشه؟ در مورد اتهام من توی بازداشتگاه 209 به من اعلام کردن که دلیل بازداشتم، یعنی اتهامم، جاسوسیه. کاملا اصلا یک اتهامی بود که من اونجا شوکه شدم. بر چه پایه و اساسی این اتهام به من وارد شده؟ چه مدرکی، چه دلیلی برای این اتهامتون دارین؟ گفتن دلیل ما نوشته‌های خودته، یه کاغذ و یک خودکار بنویس همه چیز رو. چیزی برای نوشتن نداره. اتهامات کاملا بی پایه و اساس بوده و دلیل این اتهامات همین بوده که من باب میلشون، اتفاقا من مخالف این مذاکرات بودم، اتفاقا من مخالف این گونه رابطه با آمریکا یا کشورهای غربی بودم. این توافق 13 ماه من هر روز ملاقات داشتم، ملاقات با توی رده اول کشور با مسئولین رده یک کشور تقریبا هر روز ملاقات داشتم، صحبت میکردیم در مورد مسائل دولتی، گاهی وقت با امنیتی. اینها کجا بودن طی 13 ماه؟ چیزی که من از زندگی میخوام اینه که واقعش چیزی برای خودم نمیخوام، آرزوی بهترین ها رو دارم برای مردم کشورم، اینکه توی آزادی باشن، همیشه زندگی خوبی داشته باشن مثل خیلی از کشورهای آزاد. آرزوی سلامتی دارم واسه خانواده‌ام.